فرمود روز جمعه درود بخوانید. درود جمعه به طور خصوصی به من عرضه می شود. حضرت رسول الله فرمود صلی الله علیه و سلم وقتی ما سلام می فرستیم، وقتی ما درود می خونیم، این درود عرضه میشه به بارگاه رسالت و در مقابل هر درود 10 رحمت بر شما نزول می کند، 10 درجه قرب و بالا می روید، 2 3 10 نیکی نوشته می شود، 4 10 گناه معاف می شود. چقدر سرمایه بزرگی این درود. و مخصوصا در این زمان که فتنه فساد ارتباطات با رسول الله صلی الله علیه و سلم کم شده، لذا بیشتر به درود بپردازیم تا ارتباط ما مستحکم شود و تا شوق اتباع و پیروی رسول الله در دل ما افزون گردد. و درود خوندن بسیاری از بلاها، آفات، بلیات را الله تعالی به وسیله درود برطرف می سازد. و روز قیامت فرمود، حدیث رسول الله روایت ترمذی، امام ترمذی فرمود قال النبی صلی الله علیه وسلم ان اول الناس بی یوم القیامه اکثرهم علی صلاة. روز قیامت نزدیکترین مردمان به من همونه که درود بیشتر خونده است. سوال نشه که هایی که هیچ نماز نمیخونه فلان نکنه، خب درود بخونه. ببینیم او درود، موفق به درود خوندن کسی میشه که پرهیزگاره، کسی میشه که اون نیکه، کسی که میگه صالح او که اینقدر درود بخواند و انشالله اتباع سنت هم میکند، از گناهان هم میگریزد به برکت درود بر رسول الله صلی الله علیه و سلم. لذا با جان و دل درود بخونیم. اللهم صل علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد كما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم فی العالمین انك حمید